Hello, good morning my dears. It's again me Farzona Jaborova. Today I am going to do the test of MMT again. So the text number 1, machine trains horses. Look, after just doing the test, we should check with its key here. So let me start reading the text first of all and choosing the correct variants below the text. Look. So, machine trains horses. Horses get injured during training and usually it because of human error. So, to horses, engineers develop a machine can train. Machine runs a 1.5 kilometer track and recently people installed it in England. It aims to reduce the risk injury to young horses. However, only time show if it works. The monorail cost 20 million pounds. So, this text is about horses. این متن درباره اسب‌ها میباشد. بیایید اکنون یک جمله هایی در متن آورده شده رو چی میکنیم؟ پوره میکنیم و با واریانت هایی در زیر آورده شده. The first sentence, horses, variant ho, variant A, can, variant B, should, variant C, must, variant D, might. در اینجا به فکر من واریانتی از همه درست واریانتی A، زیرا که فعل مادلی can و get هنگام یک جای آمدن معنای возможно یعنی احتمال را دارد. So I choose variant A here. A. Next. دویم جمله and usually it because of human error و عادتا این از سبب اشتباهی یا اینکه خطاگی انسانیت می شود. error این چی است؟ اشتباه، خطاگی، human آدم. متن درباره اسب‌ها می توانند احتمال چی شوند؟ زخمی شوند. اینجا در زخمی شدن در دوام مشق دادن. هنگامی آنها رو چی میکنند که ترینیروفکا. و عادتا این از سبب اشتباهی چی از آدم می باشد. در اینجا از سببی که فعل مادلی can در جمله اول در زمان حاضر آمده است، جمله دوم نیز زمان حاضر را طلب می کند. بیاید واریانت ها را دیده می برایم. واریانت A, B, variant B was, variant C is, variant D were. در اینجا فعلی تو بی نمی آید چون که اینجا دیگر پریدلوگی تو نیست، اینفینیتیو آمدگی نیه. واریانت B was نمی آید زیرا که جمله اول زمان حاضر بود. واریانت C با فکر من واریانت از همه موافق است. اما واریانت D باشد واریانت با زمان گذشته است و به غیر از این چی است؟ با جانشین ایت آمده است. ایت این یک نفر را میفهماند و باشد شکلی جمع را. برای همین واریانت دی نیست عطف دهید. So, the third sentence جمله سیوم two horses engineers develop a machine can train. برای چی اسب‌ها مهندسان انجینیرها چی کردند؟ ساخته برآمدند یا اینکه ترقی دادند دستگاهی را که اسب‌ها را مشق می‌دهد. So در اینجا واریانت ها to protect, protected, protecting, protect. از همه واریانتی درست واریانت دی است. برای چی؟ برای آن که در جمله پریدلاگ تو آمده است و این بعد خودش چی اینفینیتیو یعنی که معنای اینفینیتیو را دارد. در اینجا واریانت A درست نمی آید زیرا که در جمله دوتا تو آمدنش غیر امکان است در یک جا. واریانت بی زمانی گذشته است. اینجا زمانی گذشته را طلب نمی کند. متن در زمانی هم تو حاضر آمده است. حاضر این نماین. So protecting in continuous گوییم گر اینجا فعلی تو بی نیست. اگر چی پریچستی صفتی فعلی یا اینکه گروندی گوییم هم اینجا به موافقت نمی کند زیرا که در اول جمله تو ایستاده است. تو این نشانه مصدر است. اینفینیتیو. Значит, вариант D, вариант از همه درستتر می باشد.
باز ما بدتر با این کلید ها میسنجیم که آیا وریانت های انتخاب کرده ما درست هستند یا اینکه نه. So next, engineers develop a machine چهارمش can train. این بعدی machine باید یک چی باشد. So for variant A that, variant B who, variant C what, variant D whose. در اینجا از همه وریانت درسته به فکر من وریانت A است، چون که engineers develop a machine that can train. that که همانیه کی به معنای همانیه کی، هو نمیشه چون که هوی ما شخص به استفاده میبریم. what اینجا به توغری نمی بیاد. whose این علاقه جانبی صاحبی است، سوالی صاحبیت است. برای همین whose вариант D отпадает, вариант C тоже отпадает, вариант B тоже неподходящий вариант. А мы выбираем вариант A. Правильный вариант это A. So, let's go on. Значит, engineers develop a machine that can train. Number 5. وарианти якум زیاز. رقم 5 با وарианти درست انتخاب میکنیم. زیاز زم. So, a machine that can train them. اینجا به جانشین ماندن در کار است که اشاره کرده باشد به معنی هاسیز. значит آنها رو زیاز این جانشین صاحبی، زی جانشین شخصی آنها درست نمی آید، زیا اینم جانشین صاحبی، اما در اینجا وریانتی دی وریانتی درست است، زم. اکنون بیاید جمله را یک مرتبه پوره می خوانیم. To protect horses, engineers develop a machine that can train them. So, number 6. Next sentence. رقم 6 جمله نوبتی. سرخطی دوم. Tak. Machine runs a 1.5 kilometer track and recently people installed it in England. همین دستگاهی که آنها چی کردن؟ برآوردن. یکو از 5 کیلومتر را تعیین نموده است و دیروز یعنی недавно کلمه recently недавно установили همین ماشین رو، همین دستگاه رو در انگلیا. installed установить کردن، نصب کردن به تاجیکش. recently недавно کیلومتر این کیلومتر، ماشین همین دستگاه گفتگیمون. بیاید اکنون وریانتی درست رو انتخاب میکنیم. so به رقم 6 وریانت های زیرین: وریانت A وریانت B Z، وریانت C N، وریانت D تماما هیچ چیز گذاشته نمی شود. در اینجا باید که ما وریانت B را انتخاب کنیم، چون که وریانت A این ارتکل نامعینی است که وقتی که چیز یکم مراتب ذکر می گردد همان حالت به استفاده می شد. وریانت C باشد اینم ارتکل نامعینی، اینم به مانند وریانت A است. وریانت D تماما هیچ چیز نگذاشتن، اینجا یگان ویش نیست. عموما وریانت D نادرست. اما وریانت B باشد از سبب آنی که کلمه ماشین در متن یک چند بار تکرار یافته است. من اینجا ماشین باز علاقه دوم مراتب تکرار یافته است. Значит, in определенный. Пешаш باید определенный артикл گیرد. So, the machine runs. The machine انا همین دستگاهی در بالا گفته شده. وریانتی B وریانتی درست است. اکنون دوام میدیم. It aims to reduce the risk injury to young horses. این مقصد همین دستگاه برآوردن یا اختراع کردن این پس نمودنی ریسکی زخمدار شوی اسب‌های جوان می باشد. اگر همین عادی کرده گوییم گر آنها می خواهند که همین اسب‌های جوان وقتی مشق دادن به اینقدر زخمی شدنی و ها بسیار نشود، کم شود. برای همین این دستگاه اختراع کردند. So در اینجا به رقم 7 پریدلاک های زیرین در وریانت ها آورده شدن. of پیشایند های زیرین of اینجا tak وریانت A وریانتی نادرست است، چون که پریدلاگ پیشایندی of اساساً take off switch off به همین مانند فعل های دیگر که همراه می بیاید مستقلانه خودش آمدنش غیر امکان. وریانت B at در نظیر را می فهماند به جمله ما تماما موافقت نمی کند. وریانت C باشد وریانت
درست‌تر است. چونکه risk of injury звучит, да? Это логично. So, it aims to reduce the risk of injury. یعنی که اینجا چی است؟ ریسکی زخمدار شوی. of در زبان تاجیکی ایه میفهمونید یا اینکه از آنیه. برای همین وریانت سی وریانتی درست. وریانتی دی باشد предлоги он در بالای رو میفهموند. اتبا дает неправильный вариант. So, 8, да? Последнее предложение будем читать и будем найти правильный вариант. However, only time show if it works. اگرچند تنها وقت نشان میدهد که آیا همین دستگاه کار میدهد یا اینکه کار نمیدهد. با رقم 8 وریانت ها رو میبینیم. shall, will, would, should. shall و will ما در زمان آینده استفاده میبریم. would و should باشد به مانند مصلحت کار بس میشود و در اساساً future in the past در زمان آینده در گذشته. اینها اساساً در نطق‌های مضمونا نقل شده کار بس کرده میشوند. بیایید جمله بمانده میبینیم. However, only time will show if it works. این خودی اصولویه باینم شده است. اگر ساخت جمله های شرطی را به یاد آوریم، در جمله های شرطی if بود ثانی یک قاعده بود که همان طرفی جمله که ایفش هست زمان آینده گذاشته نمیشد. برعکس قسم جمله که ایفش نبود یعنی اصولویش نیست وعده با گذاشته میشد. روی همین قاعده گیریم گر وریانتی بی وریانتی درست است. However, only time will show if it works. به فکر من وریانتی بی وریانتی более подходящий. So, چونکه وریانتی A این I shall, we shall تنها در جانشین های I و we گذاشته می شود. would و should باشد چه که من گفتم در نطق عیناً نقل شده و یا مضمونا نقل شده یعنی که future in the past کار پس کرده می شود. So, بیاید اکنون با کلیدها می سنجیم که آیا ما درست اجرا کردیم یا نه. Machine trains horses. Let me find the text piece. حاضر جواب باشه یا Machine trains number 1. Okay. Yeah, here. Let's check. Okay, let me hold like this. Yeah. Or maybe I put it here. Yeah. Look. وریانتی یکم A درست. وریانتی دویم C درست. وریانتی سوم D درست. وریانتی چهارم A درست. وریانتی پنجم D еще раз будем. Да, правильный вариант. So, варианте шестом B درست. وарианте هفتم C درست. وарианте هشتم B درست. جواب های انتخاب کرده ما همش درست برآمد. So, شما می توانید خودتان نیز در خانه نشسته از این تست های اجرا کرده ما مستقلانه اجرا کرده باشید. Thank you for watching. Bye bye.